اخبار کوتاه، دقیق و مهم روز دوشنبه. از سوی شاروالی کابل در ناحیه 17 یک شفاخانه 130 بستره به بهره برداری سپرده شد. وزیر صحت عامه آقای دکتر قلندر عباد با تیم‌های طبی خویش همچنان در ساحه تونل سالنگ حضور دارد تا برای زخمیان حادثه به گونه بهتر خدمات صحی ارائه نمایند. از سوی نیروهای شجاع وزارت دفاع ملی برای قربانیان حادثه آتش سوزی تونل سالنگ کمک عاجل صورت گرفت. وزارت تحصیلات عالی میگوید 225 تن محصلین از پوهنځی ادبیات و علوم انسانی پوهنتون لغمان فارغ گردیدند. کمیته جلوگیری از تخریبات کنار دریای آمو در وزارت زراعت، آبیاری و مالداری در حضور داشت مسئولین بعضی از ادارات دیگر دولتی جلسه نمودند. وزارت انرژی و آب میگوید در جریان سال 2022 میلادی دو پروژه به ارزش $130,000 آمریکایی در حوزه دریایی طالقان آغاز شده است. در مرکز دایکندی ساحه لذیر از سوی جمعیت هلال احمر افغانی یک کلینیک جدید افتتاح گردید. جلسه نوبتی کمیسیون اقتصادی به ریاست الحاج ملا عبدالغنی برادر آخوند معاون اقتصادی ریاست الوزراء در قصر مرمرین تدویر یافت. قماندانی امنیه کابل میگوید پلیس حوزه هشتم در 24 ساعت گذشته 8 تن مجرمین را به اتهام ارتکاب جرایم مختلف دستگیر کردند. ملا نورالدین ترابی معاون جمعیت هلال احمر افغانی از مرکز بیماران عصبی هلال احمر افغانی در ولایت هرات بازدید نمود. یک شرکت صادرکننده میوه خشک میگوید در سال جاری به ارزش 10 میلیون افغانی 300 تن میوه خشک را به بیرون از کشور صادر کرده است.